بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. همکنون سوالاتی در دسته‌بندی قرار داره که اولین سوالمون که برنامه‌مون انشاءالله باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادری یا خواهری فرمودند، سالشون بیگونه مطرح فرمودند که اگر برای برطرف کردن چربی شکم عمل کنیم چگونه هست؟ آیا گناه هست یا خیر؟ خب سوالش بسیار واضح هست، روشنه که چربی های شکم رو میخوان مثلا عمل کنن، بردارن، حکم شرعیش رو میخواد و خب این مستلزم اینه که ما بدونیم علت این که یا اینکه چربی های بدنش میخواد برداره بنا به خطراتی است که داره صحتش رو تهدید میکنه و یا اینکه حالا بیماری هست مفرط، چاقی مفرط هست، چربی های زیاد هست، به هر حال بنا به توصیه پزشکان میخواد این عمل رو انجام بده، یا این که نه حالا خودش فکر میکنه که این یک عیبی است درش و میخواد برای زیبایی اندام انجام بده، حالا دیگران کردن اینا میخواد تقلید کنه، حکمش فرق میکنه. اگر چنانچه خدمتتون عرض شد بنا به توصیه پزشک حالا متقی و ناصح، نه افرادهای تاجر، البته معذرت میخوام اینو میگم، افرادی که در پی اینن که درآمد و کسب درآمد داشته باشن، کار داشته باشن، اینا هستن شاید و علی کل حال ظن بد نمیبریم. اگر بنا به توصیه پزشکی باشه و بخواد نصیحت کنه بنا به خطراتی که ایشون میبینن و فکرشو میکنن که صحت و سلامتی شما رو میخواد به هر حال تهدید کنه، خب طبیعی است که یک نوع علاج به حساب میاد و این طبعا صحیح هست و جایز است و بلکه به اندازه‌ای که خطر صحت شما را تهدید میکنه به اون اندازه حکمش میگم که لزوم پیدا میکنه که این کار انجام بپذیره و هرچند که به هر حال انسان خطراتش کمتر باشه خب میگیم که احکامش هم خفیفتر هست بنا به این مسئله. پس اگر نیاز باشه، نیاز پزشکی باشه و خودتون فکر میکنید که به هر حال این یک عیبی است که در بدن شما وجود داره، طبیعی است که جایز هست و بلکه هم لزوم پیدا کنه که این عمل انجام بشه. اما اگر برای قصد زیبایی فقط باشه، یعنی هیچ مشکلی شما ندارید، هیچ عیبی درت مشاهده نمیشه، هیچ احدی نمیتونه عیبی درتون پیدا کنه که حالا شکمتون گنده باشه یا اینکه چاقی زیاد باشه و مسائل دیگه، حالا خودش میخواد کارو انجام بده، این طبعا درست نیست، زیرا که خود بدن انسان حق نداره بهش تجاوز کنه، انسان حق نداره بهش ضربه بزنه، بلکه بایستی ازش محافظت کنه. این لازمه و این واجبه. حالا این بنا به همین قاعده خدمت عرض کردم که اگر خطر هست و اگر نیاز باشه بدن شما به این عمل نیاز داشته باشه، حتما میبایستی چیکار بشه؟ انجام داده بشه و هیچ گناهی هم نیست، بلکه درش ثواب هم خواهد بود، زیرا که برای حفظ نفست داره شما این کارو میکنید، برای اینکه جلوی خطر رو بگیرید، بتونید به صحت و عافیتتون چیکار کنید؟ مدت بدید. علی کل حال این مسئله است که حالا اگر ببینید اگر یک تشویحی پیش اومده باشه، ببینید یک سوختگی پیش اومده باشه، یک تصادفی شده باشه، انسان ظاهر نازیبایی داشته باشه، حالا پوست صورت باشه، دست باشه، هر جای دیگه بخواد باشه، نیاز داشته باشه، یعنی که بخواد اصلا این خودش میخواد علاج کنه تا این عیب ظاهری نباشه در بدنش، این جایزه، این مانعی نداره و این گناهی هم نداره باز
و اینم من حیث از این باب ضرورات هست که خب هر کسی میخواد یک حالت طبیعی داشته باشه، حالت خوبی داشته باشه، صورت زیبا داشته باشه، یعنی اون عیبی که براش پیش اومده میخواد داشته باشه، نه اینکه هر کسی میخواد یک عمل زیبایی انجام بده بخواد به قصد زیبایی است، نه این مطلوب نیست، بلکه اون عیبی که و براش پیش اومده در اثر سوختگی یا در اثر تصادف میتونه چیکار کنه؟ علاج کنه و این صحیح درست هست. یا اینکه فکر کنید یک عضو یک انگشت اضافی داره، حالا یه جایی از بدنش به هر حال یک گوشتی اضافی آورده میخواد عمل کنه، طبیعی است این برگرداندن همون حالت صحیح و درست انسان است. این علامات، حالا بگیم که اون اضافیات رو میخواد از بین ببره، این هم چیه؟ صحیح هست و درست هست و هیچ موانع شرعی نداره. والله اعلم. برادر بازیا خواهر میپرسند سال بعدی ما این که اگر کسی قسم خورده باشه قسمش رو بشکنه و پول هم نداشته باشه که کفاره بده و بعدش زمان امتحانات باشه و نشه که روزه بگیره، یعنی روزش رو به تأخیر انداخته، روزه همون کفارش، الان سر کار رفته و حقوق درآمدی داره، آیا بایستی الان کفارش رو پول بپردازه، یعنی میخواد قصدش قضا بده، یا اینکه بایستی حتما روزه بگیره؟ قسم خوردن معمولا انسان در حال اگر قسم به هر تو لفظی اون چیزی که انسان بهش عادت کرده باشه، این طبعا هیچ کفاری نداره و قبلا هم در این باره صحبت شده و بارها بهش اشاره شده که حالا شروطی هم هست، نیت داشته باشه و الفاظش خاصه باشه و اینا. و اما اگر انسان نه بر حسب عادت باشه و ذلت لسان که خودش عمدن به هر حال قصد قسم داشته باشه که حالا با یکی به هر حال درگیر لفظی داشته قسم خورده که خونش نره، شاید مثلا حالا دایی باشه، عمو باشه، عموزاده باشه، خصوصا اقربا، حالا قسم خورده که نره، عزمم داشته، قصدم داشته، به هر حال قسم یاد کرده که نره. خب حالا به هر حال اون زمان خشم و غضب و اینها ناراحتی هم بوده، اما مسلط بوده بر خودش، یعنی عمدن قسم رو یاد کرده. خب یا در مسائل دیگه، خب طبعا اینجا قسم وارد شده، اینجا قسمش درست هست، محسوب هست براش و لازم هست، اما اصل اینه که اگر انسان قسم خورده باشه برای همچون مسائلی که وارد شده و مثال زدیم براش، طبعا عکسش اولاتره و بهتره. مثلا ببینید بلکه شریعت ازمون خواسته مثلا صله رحم، اینکه قسم خورده باشه داییش رو زیارت نکنه، نره منزل داییش، یا اینکه عموش رو ملاقات نکنه، یا اینکه به هر حال اقربای دیگه و اینا. خب طبعا این کار غلطی هست، کار اشتباهی است، کاری است که درش گناه هست، قطع رحم هست و این حرام هست و هرچند اگر هم قسم یاد کرده باشه بهتره که عکسش عمل کنه، یعنی قسمش رو بشکنه به اصطلاح خودمون. پس اولاتر همینه که چیکار کنه؟ قسمش رو بشکنه و کفاره متحمل بشه. حالا کفاره طبعا چنانچه میدونید و مشخص هست و چنانچه آیه بهش اشاره کرده، در اصل همون غذا دادن 10 نفر هست، یا لباس پوشاندن، یا لباس براشون تهیه کردن، و یا اینکه بردی آزاد بشه که نیست، یا اینکه اگر اینها نباشه، انسان ناتوان باشه، حالا منتقل میشه به درجه اخف و آسانتر که همانا روزی گرفتن هست، 3 روز روزه گرفتن بنا به قصد حالا رفع اون قسم. الان که سوالشون واضح بود برادرمون، و آن این که ایشون قسم یاد کردن اما زمان پول نداشتن که غذا بدن، دانشجو بودن، حالا درآمدی نداشتن، پس میبایستی روزی بگیرن. روزی هم موقع موقع امتحانات بوده و نتونسته که روزه بگیره، الان به تأخیر انداخته تا اینکه حالا توفیق حاصل شده براش، الحمدلله کاری سر کار رفته و کاری براش پیدا شده، درآمدی داره و وضع خوبی داره، ها شاید هم هدیه داده باشن، یعنی که به هر حال هر چیزی، به هر حال مبلغی دستش اومده که میتونه کفاره بده.
آیا کفاره بایستی بده یا روزه باید بگیره؟ چنانچه سوالشون مطرح کرده بودن. میگیم که علما و فقها یک اصل دارن و اون اینه که زمانی که یک تکلیف به هر حال ایجاد میشه برای انسان، اون زمان حالت شما چگونه بوده؟ برمیگرده به اون اصل. ببینید زمانی که شما میبایستی به هر حال کفاره رو میدادین و متحمل میشدین، اون زمان ایشون فقیر بودند، مالی نداشتن، پس منتقل میشد به روزه گرفتن براش. از اونجایی که موانعی وجود داشته و نتونسته روزه بگیره و روزشو به تأخیر انداخته، اما الان به هر حال مالی دستش اومده و مالی بهش تعلق گرفته و به دست آورده، آیا میبایستی این رو بده نه یا اینکه یعنی به هر حال مال رو ببخشه یا اینکه روزه بگیره؟ بگیم که در زمانی که این تکلیف براش لازم بوده، فقیر بوده، پس حتما الان اولاتر اینه که چیکار کنه؟ روزه بگیره و گناهی هم نداره که پول نده. اما اگر پول بده خب مانی نداره، اولاتره و بهتره. و اما اصل واجبش اینه که چیکار کنه؟ روزه بگیره. حداقل چیزی که هست براش اینه که روزه بگیره و درست است براش، ولو که پول داشته باشه، ولو که الان سر کار هست، ولو که درآمدی داره، حقوق ماهیانه‌ای داره. اما از اونجایی که زمان وجوب فعل براش ایشون در این مرحله بودند، پس الان اگر اون رو انجام بده براش چیه؟ مقبول هست و درست هست. همچنان که برعکس این مسئله امام شافعی میفرماید که مثلا اگر کسی پول دار بوده و به تأخیر انداخته و کفارش رو متحمل نشده، الان پولش رو از دست داده، فقیر شده، بخواد کفاره رو بده، در اصل اون چیزی که براش واجب هست همون پوله، ولو اینکه نداره. اما من باب احتیاط میگه که چی کار میکنیم؟ من باب احتیاط اینه که ایشون روزه میگیرن و این حد اقل چیزی است که براش در نظر گرفتن و الا در اصل از زمان برمیگرده به زمان تکلیف و اون کفاره دادنش با چی؟ غذا دادن فقیر و فقراست که میبایستی میداد و نبایستی به تأخیر میانداخت. حالا که به تأخیر انداخته به هر حال و فاقدش شده، میگه که روزه بگیره. معناش اینه که اگر روزه بگیره زمانی که حالا پولدار شد، حتما میبایستی چیکار کنه؟ اون مبلغ رو بپردازه. والله اعلم. طبعا این سوال با سوال دوم ما بود. اما سوال بعدی ما، برادری میفرمایند که اگر کسی مبلغی رو به افرادی که سر راه ها و در مساجد ایستاده اند و طلب کمک میکنند بپردازه به نیت زکات، آیا این زکات براش محسوب میشه یا نه؟ در صورتی که ما هیچ اطلاعی و شناختی از این آقا نداریم که آیا مستحق زکات هستند یا نیستند. سوال واضحی است و روشنی است. تا امروزه قبل از که به پاسخ این سوال بپردازیم، ظاهراً یک میان برنامه داریم، ما میان برنامه رو با هم میبینیم، بعد برمیگردیم به همین سوال انشاءالله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن به نیت زکات با افرادی که سوال میکنند، از حالا سر چهارراه باشند، در مساجد باشند، جای دیگه باشند و ما شناخت کلی از اینا نداریم که اینا مستحق زکات هستند یا خیر. اما در ظاهر اینها فقیر هستند و ظاهرشون اینه که اینها به هر حال بر اساس اون چیزی که میطلبن مستحقین زکات هستند. حالا با وجودی که ما نمیشناسیمشون، بهشون بدیم این مبلغ رو به نیت زکات، آیا به حساب میاد زکات برامون یا نه؟ میگیم که افرادایی که حالا ما پول بهشون میدیم، میتونیم به 3 دسته تقسیمشون کنیم. افرادهایی که حالا پول رو بهشون میدیم و پول رو میگیرند، یا اینی که ما آنها را میشناسیم که اینها اهل زکات هستند و مستحقند، فقیرند، شناخت ازشون داریم. خب بدون شک این درسته، ولو اینکه حالا مبلغی کم هم شما بدین، این مبلغ میشه به حساب زکات زد و به حساب و زکات به حساب آورد
و براتون محسوب میشه و درست هست و بنا به اصلاح خودمون از ذمت انسان خارج میشه. اما عکس این گروهی هستن که ما میشناسیمشون که اونها مستحق زکات نیستند. اونها وضع مالی خوبی دارن، به هر حال خودشون رو به فقیر زدن، اما اونها داراییشون خوب هست یا اینکه اوضاع خوبی دارن، سرمایه خوبی دارن. اینها به هیچ عنوان به عنوان زکاتشون براشون محسوب نمیشه، برای اینکه شما چندین بار نیت زکات کرده باشیم. اینها طبعا به عنوان زکات بهشون داده نمیشه، بلکه به اینها توصیه میشه که این درست نیست و این روش غلط هست، به هر حال به یک نحوی که علاج بشه و عداوتی هم پیش نیاد، با حکمت. اما کسانی که مورد بحث ماست الان، ما شناخت از اونها نداریم، مجهول الحال هستن دیگه، اهل شهر نیستن که شهر بزرگه، انسان نمیتونه بهشون شناخت داشته باشه. اینها چه کار میشه کرد؟ میشه بهشون داد به نیت زکات یا نه؟ گفتن که علما بر این رأی هستن که ما به ظاهر میگریم و اون که زکات بهشون تعلق میگیره و به حساب میاد، جز زکات به حساب میاد و درست هست که ما به نیت زکات بهشون بدیم. هرچند که بهتره که انسان سعی کنه اونها رو وعظ و بده و ارشادشون کنه، چنانچه در حدیثی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم که میفرماید من این به هر حال به شما میدم، ان شئتما اعطیتکما ولا حظ فیها لغنی ولا لقوی مکتسب، یعنی من این رو اگر بخواید بهتون میدم، اما بدونید که شخص غنی براش درست نیست، براش حلال نیست، و همچنین کسی که توانایی کار داره، یعنی سر کار هست، کار داره میکنه و توانایی داره، برای خودش درآمدی داره، برای این هم درست نیست. یعنی سفارشاتی هست که بهشون ثابت میکنه تا اینکه بر بگرده به ذمت خودش که حالا میخواد تحویل میگیره و نمیخواد چی تحویل نمیگیره. اما ببینید یک برنامه‌ای که در جامعه‌ای که حالا ما درش هستیم متاسفانه صورت میگیره، این که بعضی از تجار ما هم متاسفانه کارهایی رو میکنن که شاید در شأن یک انسان که حالا سخاوتمند هست نباشه، اون اینکه افرادها رو به صف میکنن، فقیر و فقرا رو به صف میکنن، یه مبلغ بسیار ناچیزی که شاید کرایه تاکسی هم براش نشه، این رو به هر حال در پاکت گذاشتن و افراد رو به صف یا نامگذاری میکنن، یا اینکه خصوصا در کشورهای عربی باشن علامت‌هایی حتی در پشت پاسپورتشون میذارن و این کارهای صحیح نیست و درست نیست. شاید بگیم که یک سوالی که ما بتونیم اینجا مطرح کنیم، آیا زکات ما به این صورت تجزیه کنیم و هر کسی رو یک مبلغی بهش بدیم که به هیچ دردش نخوره، این اولاتره، یا اینکه ما زکاتمون رو جمع کنیم به 1 2 3 نفر از فقرا بدیم تا اینکه واقعا مشاکل خودشون و مشکلات خودشون رو چیکار کنن، حل کنن و یا زندگی به هر حال به هم بزنن و کاری باری چیزی به هر حال تا اینکه آینده خوبی داشته باشن. کدوم بهتره؟ طبیعی است که این بهتر و اولاتر هست که ما زکاتمون رو به افرادهایی بدیم تا اینکه مشاکلات اقتصادی خودشون رو برطرف کنند و به زندگی رو بیارند و سال بعد یا سالهای بعد اینا خودشون زکات دهنده باشند، نه زکات گیرنده. اما اون روش اول در اصل فقر به بار آوردن هست، گدا رو زیاد کردن هست و حالا ما نمیگیم که اینها قصد سمعت یا شهرت دارن، نعوذ بالله، و اما میگیم که به هر حال روش غلطی اختیار کردن و روش ناصحی اختیار کردن که سزاوار نیست در یک جامعه‌ای که حالا سخاوتمندانش اهل فضل و بخشش هستن، به این روش کار کنن تا که جامعه نه اینکه فقر زدا بشه، بلکه باعث افزایش فقیر و فقرا و گدا بشه. و امیدوارم که خداوند به همه توفیق بده و انشاءالله که این به عمل برسه. برادری فرمودن که آیا نگهداری حیوانات وحش و گوشتخوار مثل شیر و پلنگ و اینها و یا نجس مثل خنزیر و سگ در اسلام درست هست؟ یعنی قصدم نگهداری اونهاست.
ببینید در اصل مخلوقات میدونید که انسان هست دیگه. انسان در اصل هست که یک اصل هست که تمام اون چیزی که خلق شده در اختیار انسان قرار داره که ازش چیه استفاده کنه و در نیازاتش به هر حال نیازاتش رو برطرف کنه. توی حالا حیواناتی هست که گوشتشون به هر حال حلال هست، انسان گوشتشو میخوره و نگهداری میکنه برای گوشتش. حیواناتی هستن که حالا گوشتش حلال نباشن اما برای بار ازش استفاده میکنن مثل فیل فکر کنید، یا اینکه قاطر باشه یا آلاغ باشه مثلا. حیواناتی هم هستن که حالا انسان بعضی از حالا اونایی که اوضاع خوبی دارن میخوان از صداش لذت ببرن. فکر کنید پرندگانی هستن نگهداری ازش میکنه، یعنی که اشکال قشنگی دارن، ظاهر زیبا و رنگ دارن، طاووس باشه یا دیگر پرندگان، میخواد ازش استفاده کنه. به همه اینا مسموح هست، گناهی هم نیست درش و تا زمانی که انسان بهش برسه آب و غذاشو به هر حال فراهم کنه، فشار بهش نیاد، گرسنگی نکشه، به هر حال این حیوان بهش ظلم نشه، جایزه، مانعی هم نیست درش. اما اونجا حیواناتی هستن که هیچ منافعی شاید برای انسان درش نباشه، مثل حالا نگهداری شیر و ببر و پلنگ و حیوانات درنده و وحش که به هر حال وجودشون شاید سبب رعب و وحشت اینا هم باشه. علما این حیوانات رو به دو قسم تقسیم کردن: اون چیزی که نفع داره چنانچه که ذکر شد خدمتتون، و حیواناتی که هیچ نفعی درش نیست همانند درندگان و حیوانات وحش دیگه. اونایی که خب منافعی درش هست طبعا که حالا هم نگهداریش درسته و هم خرید و فروشش و مانعی هم نداره. اما اون چیزی که منافعی برای انسان در بر نداشته باشه بلکه وجودش شاید زیانهایی هم داشته باشه، خب اینها علما رأیشون بر اینه که درست نیست که از اینها نگهداری بشه و صحیح نیست که خرید فروش حتی بشه. بجز اونهایی که استثناء اومده در شرع یا نیاز انسان بهش پیدا میکنه، مثل یک سگی که برای نگهبانی، سگ صید، سگ هر چی باشه، میخواد بده، پاسبانی میخواد بده برای گله، برای منزل، برای به هر حال دامدار هست. این استثناء اومده و مانعی نیست درش که انسان این رو داشته باشه، ازش نگهداری کنه. اما وجود دیگر درندگان مثل درندگان گفتن جایز نیست به این دلیل که اولا خرید فروشی که بخواد صورت بگیره در اصل مال رو در چیز غیر منافع به کار برده، چیزی که منافعی نداره، چیزی که نمیدونه ازش استفاده کنه. پول رو ضایع، به معنای این که پول داره چیکار میکنه؟ ضایع میکنه، از بین میبره و نابودش میکنه، زیرا که کاری نمیتونه از این استفاده کنه، کار فوایدی ازش ببره. ثانیاً این که شاید طبعا بدون شک همین عمل، یعنی عمل نگهداری حیوانات درنده، شیر باشه، پلنگ باشه، اینها میگیم خب سبب رعب و وحشت و ترس و واهمه هست برای خصوصا برای افرادی که در آن منطقه زندگی میکنن، به اون افرادی که همسایه هستن. در اصل ما وظیفه داریم که همسایگانمون رو براش اطمینان و امنیت براشون فراهم کنیم، نه این که ما سبب به هر حال ترس و خوف و به هر حال یک تزلزل در زندگیشون باشیم. خب طبعا از این جهت چیه؟ حرام هست و انسان محکوم هست عند الله که انسان بخواد جارش رو یا همسایش رو چیکار کنه؟ آزار بده. این هم از این جهت. باز از مسئله دیگه که انسان هیچ امنی وجود نداره برای خود شخص انسان که زمانی که اینها به هر حال بزرگ بشن اینها و گرسنه بمونن حمله نکنه. و بارها هم ثابت شده و بدونم که خود بینندگان با ما هستن و موافق هستن که در خیلی از اخبارها بگم در جاهای مختلف شما شنیدید و متوجه شدید که یک فردی که اینها رو تربیت میکرده یا ازش نگهداری میکرده به هر حال بهش حمله ور شده و اون رو از بین برده، یعنی که قطع عضوش کرده و مسائل دیگه. و طبیعی این ذاتش اینه دیگه. و از این جهت باز چیه حکم دادن که این عمل درست نیست و این صحیح نیست. اما خنزیر مانند سگ نیست، بلکه
هر دو اینها نجس هست، نجسون مغلظه هست، یعنی اینکه در نجاستی که دهن کنن 7 بار شسته باید بشه ظرفش اینا و یه بار هم با خاک. اما سگ چنانچه عرض شد تفاوتش با خنزیر در اینه که سگ شریعت بهش اجازه داده به ما که در هنگام نیاز ازش استفاده ببریم. ببینید برای حالا حراست گله، برای حراست منزل، کسانی که در بیابان هستن، به هر حال برای صید کردن که انسان در بیابان میتونه ازش استفاده ببره، برای صید حالا خرگوش یا هر چیز دیگه میخواد باشه. این چیزایی است که در شریعت وارد شده و صحیح هست و جایز هست که انسان ازش استفاده کنه و ببره. میگه که سوال بعدی ما این که خواهرمون میفرماید خانمی هستم که مدتی ازدواج کردم، بچه دار هستم الحمدلله، و هر زمانی که شوهرم از زن دوم صحبت میکنه میگه خیلی بدم میاد و پرخاش میکنم، ناراحت میشم و اصلا راضی به این کار نیستم، حتی اگر اینکه به طلاق منجر بشه. آیا دست خودم نیست؟ نمیدونم چه کار کنم؟ آیا گناه دارم؟ بله خب به هر حال این بگیم اسمش بذاریم مشکل، این مشکلی است که شاید بگیم در بین حالا همه زنان هست، نه اکثرشون، همه زنان این مشکل دارن، اما به هر حال حالا قوت و ضعف داره. اما اینکه یک زنی حالا شاد بشه، خوشحال بشه از اینکه شوهرش بخواد زن دوم اختیار کنه، زن سوم اختیار کنه، اینها طبعاً حتی در هر مناطقی که رسم رسوم هم داشته باشن، چندان به هر حال حساسیت نداشته باشن، بازم میبینید که حالا زن اون غیرت اصلی خودش رو نشون میده و این رو ما میتونیم اسمش هم بیچاره چه عرض شد اسمش رو بذاریم غیرت فرد در مقابل به هر حال اون چیزی که دوست داره. ببینید غیرت یک امر درونی، دست خود انسان نیست. شاید انسان در ذاتش قرار داده شده و در خیلی از اوقات این غیرت مطلوبه. اینطور است که حالا این غیرت محکوم باشه. نه، غیرت اگر به معنای رشک باشه کاملا درست هست و صحیح هست، اما اگر شدت پیدا کنه و به حسادت مبدل بشه حرام میشه. ظاهرا ما میان برنامه دیگه داریم، بعد از این میان برنامه همین مطلب خوب و شنیدنی انشالله رو دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما عزیزانی که با ما هستین. برمیگردیم به سوالی که حالا خواهرمون مطرح فرمودن و اینکه ایشون غیرتی هستند و در مقابل شوهرشون که حالا حرف از زن دوم یا بیشتر میزنن حساسیت نشون میدن و تا اونجایی که چنانچه خودشون میفرمایند حتی اگر منجر به طلاق بشه هم ایشون نمیتونن به هر حال کوتاه بیان، بلکه تشدد دارن و این ترسش از گناه هست که آیا با این اوضاعی که داره دست خودش هم نیست، آیا گناه داره یا نه. به هر حال خدمت عرض کردم که این برمیگرده به یک امر درونی و سرشتی انسان که به هر حال قرار داره در ذات انسان. انسان طبیعی است که دست خودش نیست، اما میتونه انسان اون رو به هر حال قوت ضعف و قوت نقطه ضعف و قوت بهش ببخشه. انسان اگر تسلیم در مقابل امر تقدیر و اینها باشه، اون غیرت رو انسان ضعیفش میکنه و سعی میکنه که تسلیم تقدیر بشه و از حساسیتش کاهیده بشه و کاسته بشه و به هر حال تن رضایت بده. اما اگر که در این جا یکم حالا توکلش کم باشه و اینکه به هر حال به این فکر نکنه و به اجر و ثوابش و اینا فکر نکنه در مقابل صبری که پیش میگیره، خب طبعا این فزونی پیدا میکنه و شدت پیدا میکنه و مقابله میکنه و استادگی میکنه و بیشتر از این. پس غیرت چنانکه خدمت عرض شد ما به دو نوع داریم. غیرتی است که مطلوب هست در شرع و غیرتی است که مذمومه. اگر
رشک باشه که منم میخوام مثل اون باشم، منم اینو باید داشته باشم، این نباید، اون نباید مثل من باشه، من باید از اون جلوتر باشم. این مطلوبه. شما قصد بد در احد نسبت به احدی ندارین، بلکه هدفتون اینه که شما جلو باشین، شما بیشتر، شما به هر حال سبقت بگیرین. همینو علتش برمیگرده به منیت. فرد میخواد خودش من باشه، فرد میخواد خودش، یعنی یک حالت خودخواهی درش هست یا محبت درش هست، محبت زیادی نسبت به فرد. خب شوهرش رو دوست داره، این علامت غیرت، علامت دوستی دیگه، علامت عشق، محبته. ایشون بهش محبت دارن، بهش عشق میورزن، بهش علاقمند هستن و نمیخواد این علاقه اون فرد به نظر خودش حالا بره جای دیگه و خدشه‌دار بشه نسبت به این نسبت به خودش. اینجاست که از این که ضعفی وجود بیاد در عشق و علاقه اون فرد به هر حال طرف مقابلش به نظر خودش، خب نمیخواد کسی دیگه به هر حال وارد زندگیش بشه، نمیخواد حالا کسی دیگه در مقابلش باشه که جزئی از محبت‌های اون طرف معشوق رو به هر حال به اون طرف سوق داده بشه. خب اینجاست که نمیتونه تحمل کنه و نمیتونه بپذیره که زن دوم داشته باشه، زن سوم داشته باشه. و اینجاست که اگر تا این حد باشه، دال بر محبت باشه، خب مانعی نداره، گناهی ندارین شما. خب حق هم دارین. حالا طرف دوست داره، یکی رو دوست داره، شوهرش رو دوست داره، نمیخواد حالا شوهرش اون محبتی که بهش میورزه فکر کنه که حالا یه جزشو بده به کسی دیگه، خب راضی نمیشه. ببینید شما این یک نوع رشک، شما در مسابقات شرکت میکنید، سعی دارید که شما سبقت بگیرید، درس میخورید، دوست ندارید کسی دیگه شاگرد ممتاز باشه، اینکه خودتون میخواید سبقت بگیرید به هر نحو. بعضی موقع خیلی سوالات رو به کسی دیگه نمیدید، خودتون به هر حال از لابلای مراجعه و کتاب‌ها در میارید و دوست دارید که به هر حال فقط خودتون بتونید این رو حل کنید. خب این حسادت به حساب نمیاد. این یک نوع رشکه که خب مذموم نیست، بلکه مطلوبی که انسان، هر کسی میخواد خودش رو جلو بندازه، خب خیلی خوبه، مانعی نداره. و هر خانومی میخواد خودش تنهایی باشه، ما سعی کنه که محبت‌های شوهرش رو به هر حال اختصاص بده به خودش، نه به کسی دیگه، بین او و کسی دیگه تقسیم نشه، مانعی نداره اگر شما بتونید. اما اینکه شرطش اینه که این رو به حسادت مبدل نشه. این که اگر شوهرت این اقدام کرد، شما عکس العملی که جریمه باشه انجام ندید. نخه این که این وجود داشته در بین امهات المؤمنین. ام المؤمنین عایشه میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و آله بسیار از خدیجه ذکر خیر میکرد و زیاد اسمش میبرد. اینها حتی وقتی که قربانی چیز انجام میدادن معمولا تقسیم میکرد و برای خاندان حضرت خدیجه امنا رضی الله تعالی عنها میفرستادن و برای دوستانش میفرستادن. حتی اینکه من غیرتم به جوش میومد، حتی یه بار گفتم که یا رسول الله، یه پیرزنی بوده که فوت کرده، حالا دیگه خداوند عوضشو بهش داده و خب دوست داشتنی تر و رسول الله فرماید نه، من به هر حال امتیازاتی که ام المؤمنین خدیجه داشته بیان میفرمایند و همچنین که خود از ایشون اولاد دارن و از کسان دیگه اولاد ندارن، به هر حال صور تمیز این امر رو بیان میکنه براشون. و همچنین باز ام المؤمنین عایشه وقتی که در منزلشون بودن و حالا صفیه رضی الله عنها باز یک غذایی رو میفرسته که رسول الله اون رو حالا عسل بود یا هر چیزی بوده میفرسته که دوست میذاشته، در منزلشون بوده، ام المؤمنین بهش برمیخوره. یعنی چی؟ خود در منزل مثلا اون دیگه چیکار است که حالا این کارو میکنه؟ مگر خونه خودم به هر حال وجود نداره نیست؟ یا اینکه من نمیتونم رسول الله صلی الله علیه و آله رو به هر حال همین غذا براش تقدیم کنم که دال بر محبت باشه؟ این که حتی ظرفش رو به هر حال کاری میکنه که تظاهر میکنه که از دستش افتاده، مثلا خرد میکنه، رسول الله لبخند میزنه. باز به هر حال حضرت زینب میاد مناقشه میکنه با حضرت مثلا عایشه رضی الله تعالی عنها و رسول الله نشسته بوده و تبسم میکنه و وقتی که بعد اجازه میده میگه جوابش بده. به هر حال ببینید این وجود داشته حتی در بین امهات المؤمنین و که حالا در طبقه به هر حال در مکتب نبوت بزرگ شدن و تربیت یافتن. پس این وجود داره، در ذات هر کسی هست، اما تا زمانی که منجر به
جریمه نشده، حسادت نشده که شما حالا برنامه‌ریزی کنید برای اینکه بخواد اون طلاق بده، برنامه‌ریزی کنید تا اینکه اون رو بهش ضرر برسونید، یا اینکه این در مقابل خطااتون، در مقابل اشکالاتی که شما ایجاد میکنید، در مقابل کارهای غلطی که انجام میدین، طبعا این براتون گناه نوشته میشه به حسب حالا اون بزرگی فعل. طبعا گناه هم شدت پیدا میکنه. اما اینکه به مجرد اینکه قلباً راضی نباشین، قلباً اجازه ندین، و اینکه حتی بحث موقع یک خانم طلب طلاق میکنه، خب شاید نتونه یا اینکه هنگام عقد شرط کنه اصلا حالا ما چیزی رو به قول معروف کلیدی رو دست خواهرمون قرار ندیم، اینکه شرط میکنه مواظب باشه که قصد ازدواج مجدد داشتین، همون ایام عقد میگه که من نمیتونم با این زندگی کنم، با این روش من میتونم طلاقم به هر حال واقع کنم، یعنی طلاقش دست خودش میخواد باشه در اینجا، یعنی که طلب طلاق کنه اصلا، خب هست، مانعی نداره، این شرط هم میشه انجام داد، به هر حال اجازه هست. اما اینکه حالا چه کار کنیم، خدمت عرض کردم که شاید روش علاج این مشکل همین باشه که انسان از دید عبادی بهش نگاه کنه، که ازدواج اون مرد و اینکه حالا پایی که باز بشه در زندگی شما و شما به خاطر فرزندتون هم که باشه صبر تحمل میکنید و به هر حال راضی میشید به این زندگی سخت، در مقابل این سختی و این شدت به هر حال روزگار و اون صبری که متحمل میشین، طبعا درش اجر هست. انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. اون کسانی که صبر پیش میگیرن اجر و پاداش بی نهایتی براشون نوشته میشه. خداوند عزوجل میفرماید و هیچ همی، هیچ غمی، هیچ ناراحتی برای یک مؤمن وارد نمیشه مگر اینکه خداوند در مقابل اون براش چیکار میکنه؟ اجر و ثواب و پاداش براش قید میکنه و براش مینویسن. و این که باز انسان به هر حال تقدیر این بوده. حالا همیشه ما میبایستی آیه یأس رو نخونیم در مقابل شکست ها، بلکه میبایستی بگیم که حتما در مقابلش یک خیریتی وجود داره، یک فضیلتی برای من هست که این تقدیر شده. شما به یه جنبه دیگری که الان توجه بهش ندارین فکر کنید و آن این که حالا میزان حسنات شما میخواد بره بالاتر و یا خطرات دیگری میخواد از شما چیه بگذره. فکر کنید که یک ماشین در مسیر داره طی میکنه، پنچر میشه و خب باعث میشه که از سفر به هر حال بمونه، تأخیر بندازه سفرش نیم ساعت یا یک ساعت. همین امر شاید ببینید شما از مستقبل خبر ندارید، شاید به هر حال در مسیر در فلان جای دزدی زده، اما نیم ساعت 45 دقیقه نکشیده، اونها رفتن، تا زمانی که ایشون رسیدن اونجا چیه خب در رفته بوده. اگر این پنچر نشده بود حتما به هر حال دزدان اون رو میگرفتن و اونها رو به هر حال لخت میکردن یا ماشینش رو میگرفتن و مسائل دیگر. اما همین پنچریش باعث شده که چیکار کنه؟ از یک مصیبت عظمایی نجات پیدا کنه. همین قصص هایی که در قرآن سوره کهف اومده بهش تدبر فرمایید و تفکر کنید درش، ببینید همین به این مسائل چیکار میکنه؟ اشاره میکنه که عواقب کار که انسان ازش اطلاع نداره، پس واگذار کنید به خداوند عزوجل و مطمئن باشین که درش حکمتی هست براتون و فوایدی هست و بدون فایده خداوند چیزی رو براتون تقدیر نمیکنه. و تا اینکه انسان از نظر به هر حال حالا روانی هم یکم استقرار پیدا کنه و راحت بشه. حالا زیاد طولانی نکنیم، امیدوارم که خداوند هر کس رو به هر حال اگر مشکلی داره مشکلش حل کنه و آسان کنه و انشالله اون رو از اجر و ثواب محروم نکنه و اون رو حفظ کنه که اینکه مرتکب کار خطایی بشه. سوال بعدی ما میگه آیا ما میتونیم کارهای خیری که انجام میدیم ثوابش رو به مردگانمون بدیم یا نه؟ ببینید این مسئله که زیاد مطرح میشه، سوال هم زیاد میاد، حالا چه از طریق واتساپ، چه از طریق ایمیل، چه از طریق تلفن. معمولا که حالا خصوصا عزیزانی که عزیزی رو از دست دادن، خصوصا که حالا جدید باشه، فکر کنید که تازه کسی رو از دست داده، خیلی به هر حال یادش هست و سعی میکنه که
به یک نحوی به ایشون نفع برسونه و اینکه میپرسن که چیکار کنه براش نفع داشته باشه. ببینید جمهور علما بر این هستن که هر کار خیری که شما اجر و ثوابش برات در بر داشته باشه، یعنی طبق دستورات شریعت این امر خیر درش ثواب هست، اگر انجام بدید از اونجایی که در مقابل عملی که انجام دادین با نیت خیر، طبعا با نیت به هر حال عبادت انجام دادین، درش اجر براتون محسوب میشه و شما میتونید، حق دارید که از خداوند بخواهید که این اجر رو بین خودتو و امواتتو و ایشون رو چیکار کنه، تقسیم کنه. و خداوند هم بخیل نیست و در احادیث اومده که انسان وقتی که عمل خیری انجام بده و بخواد این رو ببخشه به میت، به همون اندازه‌ای که نصیبش شده به همون اندازه به اون شخص میده. حالا بیشتر تقسیم کنه باز چی بیشتر میشه. و بنا به این اصل درست هست و صحیح هست که هر عمل خیری که میخواد باشه، چه عبادی بدنی باشه چه عبادی مالی باشه، شما میتونید اون رو به هر حال ثوابش رو اعطا کنید و ببخشید به امواتتون. این رأی خیلی از علماست و بعضی از علما در این هستن که عباداتی که در اصل داره و رسول الله تایید کرده اون میرسه، مثل حج بدل، مثل روزه گرفتن، دعا کردن و صدقه پرداخت کردن، اینها بدون شک داره میرسه. اما چیزی که ثابت نشده دیگه ما نمیتونیم حکم کنیم که این به میت خواهد رسید. این مذهب امام احمد هست و موافقینش و والله اعلم. امیدوارم که طبعا هر عملی که خیر شما انجام بدید به امواتتون برسه و ضرری هم نداره. دارن این آخرین دقایقی که با هم هستیم تا برنامه بعدی انشالله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.